اینجور چه ما نهیم باشه عکسی 20000 تومان عکسی 20000 من عکس برداری میکنم عکس نگید لطفا بفرمایید اینجا رو عوض کرد آره شاروخ شاروخ برو تو برو بابا برو بفرمایید خیلی خوش آمد آقا اینجا بفرمایید بابا شروع حالت شرکت بداشت اینجا رو اینجوری نگید حالا اینا راحت میشه اینجوری فکر می‌کنی اینا تو اینجوری چی کمی داریم بده اینو کلاسیک اسپرسو فوری بفرمایید خانم آقایون بفرمایید أنا موزع الفار هذا چیزایی درست کنید که داری
بعدش کجا میاد؟ فرید فرید این هشت ها هشت همه کناره جمع شما از حاضره سالون انجا داریم ها بفرمان خوش آمدید بفرمایید خانم آقا احمد ساندویچ کباب ترکی پیتزا فلافل بندری بفرمایید خانم هر سرزا برداشتندشان بگیر خواهش میکنم فلافل 50 پیتزا 100 آقا بفرمایید فلافل فقط 50 تومن پیتزا 100 بنده خدا پنجره با ما
دیگه مثلا اینکه دخترم بودن تو عیدک می‌بینی